که آمدن طرف خراسان، از این مسیر که عبور کردن، یک شخصیتی در مقابل چشم مردم ظاهر شد که هم علم، هم عظمت، هم شکوه، هم صدق، هم نورانیت، اینا رو جلو چشم مردم میگذاشت. اصلا مردم ندیده بودن که حالا چقدر اگر شیعیانی هم بودن از خراسان مثلا توانسته بودن پاشن بیان مدینه امام صادق رو ببینن. اما این مسیر طولانی همه جا امام رو از نزدیک دیدن. یک چیز عجیبی بود که او پیغمبر رو انسان مشاهده کنه. اینجور بود دیگه، اون هیبت معنوی، اون عظمت معنوی، اون عزت، اون اخلاق، اون تقوا، اون نورانیت، اون علم وسیع. هر چی میپرسی، هر چی میخوای تو دستشونه، چیزی که اصلا ندیده بودن مردم. این